سرخط خبرها. تعویق نشست بین افغانی دوحه، به احترامی قطر یا برنامه پنهان حکومت؟ طرف‌ها حکومت را ملامت می‌کنند و حکومت قطر را. ادعای طالبان و رد حکومت محلی در مورد سقوط ولسوالی گیروی غزنی. وزارت‌های امنیتی از امن‌سازی این ولایت اطمینان می‌دهند. فرو ریختن پل ارتباطی کابل با ولایت‌های جنوبی، غربی و مرکزی. آیا سیل‌های پسین پرده‌های فساد در ساخت و ساز جاده‌ها را دریده است؟ د پل پرشنده و پخکړه سم هغه ورور چې سیلا او راغه وی و داسې ګډ ورشي سم چې سړی پوخ کې خوشحالي ده. و چین تازه بر پیشانی امریکا به خاطر همسایه‌های کمونیستش. درود به خبرهای 5:30 از یک با من نسرین جوینی خوش آمدید. مشروع خبرها. در پی انفجار در داخل اداره امنیت ملی هرات دست کم 3 تن جان باختند و 5 تن دیگر زخمی شدند. مقام های امنیتی هرات میگویند این انفجار ناشی از ماین چسبکی بوده که در یکی از موتورهای رنجر نصب شده بوده و هنگامی که رنجر وارد امنیت ملی این ولایت می شود انفجار می کند. هنوز روشن نیست که آیا جان باختگان و زخمی های این رویداد افراد ملکی اند و یا کارمندان امنیت ملی. تا کنون مسئولیت این رویداد را هم شخص و یا گروه برداشت نگرفته است. برای جزئیات بیشتر همکارم فرهاد جویا را از بیمارستان هرات با خود داریم. فرهاد سلام، با خودت میشه بگویی که وضعیت از چه قرار است؟ به نام خدا، من سلام عرض میکنم خدمت شما و خدمت تمامی بینندگان تلویزیون یک. امروز ساعت 4 موتر کارمندان امنیت ملی هنگام ورود به این اداره توسط ماین چسبکی انفجار نمود که به گفته مسئولین بیمارستان حوزوی هرات تا اکنون 3 کشته و 5 زخمی را از کارمندان امنیت ملی و این بیمارستان انتقال دادند. آیا مقام های امنیتی به گونه رسمی چیز میگویند؟ متاسفانه موضوع چون موضوع امنیت ملی هست، هیچ ارگان امنیتی کارمندان امنیتی که هستن داخل شفاخانه صحبت نمی کنند، جزئیات نمی دن. تنها جزئیاتی که در صف خبرنگارا. سپاس از خودت فرهاد جویا، همکار ما از بیمارستان در هرات بود. و حال ادامه خبرها. انستیتوت برگزار کننده نشست بین افغانی در دوحه در خبرنامه نگاشته که نشست بین افغانی که قرار بود فردا و پس فردا برگزار شود تا ایجاد اجماع در مورد اشتراک کنندگان از افغانستان در میان مقامهای افغان به تعویق افتاده است. کاخ ریاست جمهوری اما میگوید حکومت قطر به دلیل این که اعضای هیئت مورد نظر حکومت افغانستان را نپذیرفته این نشست را لغو کرده است. در اعلامیه ریاست جمهوری آمده است که قطر در مخالفت با فهرست 250 نفری حکومت افغانستان فهرست تازه ای را با تغییرهای به حکومت افغانستان فرستاده است، آنچه که از دید ریاست جمهوری به احترامی به اراده ملی مردم افغانستان خوانده شده است. طالبان هم حکومت افغانستان را مسئول برگزار نشدن این نشست می داند. زلمه خلیلزاد اما از اینکه این نشست لغو شده ابراز ناامیدی کرده و می گوید گفتگو یگانه راه رسیدن به صلح دائمی در افغانستان است. قرار بود امروز هیئت 250 نفری حکومت و سیاسیون و همچنین هیئت 25 نفری طالبان نماز جمعه را به امامت امیر قطر ادا کنند و فردا نشست دو روزه را با نمایندگان طالبان برگزار کنند. اما دیروز سفر این هیئت به قطر لغو شد. هرچند دیروز مقام های حکومتی گفتند که این سفر به تعویق افتاده، اما ناوقت دیشب ریاست جمهوری در خبرنامه اعلام کرد که این نشست توسط حکومت قطر لغو شده است. بر بنیاد این خبرنامه دلیل لغو سفر ایجاد مخالفت میان حکومت های افغانستان و قطر بر سر اعضای اشتراک کننده در این نشست گفته شده است.
پس از آن که تمام آمادگی های رفتن هیئت تکمیل گردید، با تعجب باید گفت که شب گذشته یک لیست جدید از قطر که شمولیت متوازن مردم افغانستان در آن مراعت نشده و به معنای بی‌احترامی به اراده ملی مردم افغانستان بود مواصلت کرد، که این عملکرد مورد قبول مردم افغانستان نیست. از این که حکومت قطر نتوانست این تقاضای برحق ما را عملی کند، کنفرانس دوحه را لغو کرد. اما مرکز مطالعات بشری و مناقشات در دوحه که میزبانی این نشست را بر دوش داشت، با نشر اعلامیه گفته که هنوز در مورد اشتراک کنندگان افغان در این نشست اجماع وجود ندارد و تا زمان ایجاد شدن اجماع این نشست به تعویق افتاده است. در این اعلامیه گفته شده که تلاش ها برای حل اختلاف های بمیان آمده و برگزاری این نشست در آینده ادامه دارد. کابل در حال بار ملامتی را بر شانه های حکومت قطر می اندازد و می گوید دیشب یک فهرست از سوی قطر به حکومت رسیده که نمایندگان قطر 23 روز پیش فهرستی از کسانی که قرار بود در این نشست دعوت شوند را با حکومت افغانستان در میان گذاشته بود. اما حکومت از همگانی ساختن این فهرست خودداری کرد. نماینده کشور قطر روز گذشته هم به افغانستان آمده بود و مشورت هایی داشت که اونا تعداد را دعوت میکنن و تعداد از افغان ها را، شخصیت های افغانستان ها در این مورد هنوز مسائل نهایی نشده، یک لیست اونا در اختیارشان دارن. لغو این نشست از جانب قطر را برخی ها به حرمتی به دولت افغانستان و برخلاف عرف دیپلماتیک می دانند. برخی هایی که قرار بود در این نشست شرکت کنند اما مقصر اصلی طالبان را می دانند. شما مگر در حاکمیت می بودین ممکن باز 20 نفر و 30 نفر بله شما قناعت مردم افغانستان حاصل کرده نمی توانستین، اما در یک کشور بیرون شتگیستن و اما چند نفری که در اطرافشان هست و اما را معرفی میکنن، نه کس اونا را انتقاد میکنه اعتراض میکنه و نه کس از اونا توقع داره. اما طالبان در اعلامیه گفتند که حکومت از یک سو فهرست نامتناسب ترتیب داده و سوی دیگر فهرست را پیش از آن که با برگزار کنندگان در میان بگذارد و در مورد آن به تفاهم برسد همگانی ساخته و این موضوع سبب لغو این نشست شد. حکومت کوشش کوي چې مشورتي جرګه اگر مخته کی او په بل د قطر یا په نورو مذاکرات باندې تاثیر واچي او نور د افغانستان موضوع چې دی هغه د سولې د لارې حل نشي. زلمی خلیلزاد نماینده ویژه امریکا برای صلح افغانستان هم از لغو شدن این نشست ابراز ناامیدی کرده است. او در تیویت به اهمیت گفتگو برای رسیدن به صلح تاکید کرده و از همه طرف ها خواسته بر سر فهرست گفتگو کننده بد تفاهم برسند که از تمام مردم افغانستان نمایندگی کند. او همچنان تاکید کرده که اگر نیاز به کمک در این مورد باشد او حاضر به همکاری است. دومین نشست نمایندگان امریکا، چین و روسیه برای افغانستان تا 6 روز دیگر در مسکو برقرار می شود. سفیر روسیه در افغانستان می گوید که در این نشست در پیوند به یافتن راه های حل برای جلب طرف های درگیر در افغانستان به گفتگوهای صادقانه است. او تاکید می کند که روسیه، امریکا و چین باید نسبت به حل مسئله افغانستان به گونه هماهنگ رفتار کند. با آن هم نماینده مسکو در کابل با اشاره به مخالفت طالبان با هیئت معرفی شده از سوی حکومت افغانستان نسبت به نتیجه گفتگوهای کنونی میان امریکا و طالبان خوشبین نیست و می گوید روند صلح افغانستان هنوز هم با پیچیدگی های زیاد روبرو است. با گفته او طالبان هنوز بر خروج نیروهای خارجی به عنوان پیش شرط گفتگوهای بین افغانی تاکید دارند. سفیر روسیه از سوی تاکید دارد که داعش در افغانستان یک تهدید جدی برای امنیت روسیه و کشورهای آسیای مرکزی به شمار می رود. با گفته آقای مانیسکی تمرکز اساسی شاخه خراسان داعش در شرق و شمال شرق افغانستان در مرز با کشورهای آسیای مرکزی است. وزارت دفاع ملی دو کندک نیروی ویژه ارتش را در شهر غزنی جابجا کرده است. هرچند هدف از جابجایی این نیروها پاکسازی حضور طالبان و واپسگیری ولسوالی‌های زیر اداره این گروه خوانده شده است، اما هنوز هم
ولسوالی این ولایت به گونه کامل در اختیار این گروه است. وضعیت امنیتی این ولایت دیروز پای رهبری وزارت‌های امنیتی را نیز به این ولایت کشاند. از سوی دیگر طالبان ادعا کردند که مرکز ولسوالی گیرو را سقوط دادند، اما مقام‌های محلی می‌گویند به دلیل بهتر شدن رسیدگی به مردم، مرکز این ولسوالی از مکان سابقش انتقال یافته است. نگرانی ها از تکرار تاریخ تلخ سال پار پای ارشدترین مقام های وزارت های امنیتی و فرمانده ماموریت پشتیبانی قاطع را به غزنی کشاند. سرپرستان وزارت های دفاع ملی و امور داخله در سفر دیروزشان به غزنی وضعیت امنیتی این ولایت را به بررسی گرفتند و ظاهرا از وضعیت امنیتی راضی هم به نظر می رسند. موږ به په ترتیب سره ان شاء الله الرحمن دا مو تعهد ده الله جل شانه په مرسته موږ د غزني ټول مشکلات په ترتیب سره حلوو. څه ارزیابي چې موږ وکړه د وضعیت ډېر مرمله و چې امنیتي ډېر زیات ښه شوی دی، بسیار زیات فوق‌العاده ارزیابي شده، خصوصا بعد از اینکه طالبا فکر میکردن که با اعلان یک عملیات ننگین بتانند پیشروی هایی داشته باشند و اساس همی هم مهمی های پیشروی به تبلیجی در مرکز چی به سطح ولایت بوده که بیشترین ضربات نه تنها در غزنی بلکه در سایر نقاط که خوابشون خدا داشتند را ضربات دیدند. وزارت دفاع ملی دو کندک نیروهای ارتش را نیز به تازگی به این ولایت فرستاده تا برای بازپسگیری ولسوالی های زیر اداره طالبان و پاکسازی بخش های از شهر غزنی از حضور افراد این گروه تلاش کنند. حاضر هستیم که بیاییم و عملیات های خود در چوکات عملیات خالد 1398 آغاز کنیم و تا جایی که دشمن امرای ما بجنگه در مقابل ما ایستادگی کند، دشمن از بین ببریم. اما پس از سفر سرپرستان وزارت های امنیتی شب گذشته طالبان ادعا کردند که مرکز ولسوالی گیروی این ولایت را سقوط دادند، در حالی که این ادعا از سوی مقام های محلی رد می شود. ولسوالی گیرو فقط اما طولهی که قبلا در یک دشت در یک سایه دشتی جا بجا شده بود، اموج جا بجا بود، اما اداره ملکیش هم برخی و اوقات که ولسوال می رفت در اوجه می بود و پلیس شما موجه بود و در اوجه هیچ گونه خدمات به افراد ملکی رایه کرده نمی تانستن و تحرکات نظامی را انجام داده نمی تانستن چون تعداد پرسنل هم کم بود، فقط مصروف نگهداری هم و بیزشان بودن. ما به خاطر اینکه اینمی قوه را یک قوه زیاد برای ما خصوصا در شرایط فعلی این را کشیدیم، آوردیم در نزدیکی شورا، در مربوطات گیرو، در نزدیکی شورا نمبر یک جابجایش کردیم. اما باشندگان غزنی همچنان نگران امنیتشانند و در ترس تکرار حمله سال پار طالبان بر شهر غزنی. دغه تشویشونه له خلکو سره ست دی چې خلک وای چې انای لکاتیر ور چې غزنی کوم بحران ته ولاړ یا کوم حالت ته ولاړ چې تر سقوط پوری ورسیدل بیا غزنی سقوط نشي. جنگ است و هر شب ما شاهدی هستیم که زد و خورد هایی هستش و از این خاطر مردم بیشتر نگران است که ما باید دوباره غزنی سقوط کنه. آنچه اما به نگرانی باشندگان غزنی افزوده است حالت دفاعی نیروهای امنیتی، حتی نیروهای تازه وارد شده به غزنی است. اینجا ساحه جنگلباغ در 5 کیلومتری شمال شهر غزنی است، جایی که پس از چند روز نبردهای سخت و نفسگیر بالاخره نیروهای امنیتی توانستند به این ساحه یک پاسگاه امنیتی را ایجاد بکنند. اما اندک پیشتر از این ساحه هنوز هم طالبان مسلح در دو طرف جاده حضور دارند و هر از گاهی بر سر جاده ایستهای بازرسی ایجاد می کنند. محمد فیصل نوید، تلویزیون یک، غزنی. پل کمپانی در ناحیه پنجم شهر کابل که ولایت های جنوبی، غربی و مرکزی را به پایتخت وصل می کند شب گذشته فرو ریخته است. بخش از این پل در پی سیلاب های چند روز پسین تخریب شده است. از باشندگان محل و رانندگانی که از این مسیر رفت و آمد می کنند، حکومت می خواهد که هرچی زودتر این پل را دوباره بسازد. برخی ها هم انتقاد دارند که به دلیل فساد اداری پل ها، جاده ها و دیگر زیربناها به گونه اساسی ساخته نمی شود. در این حال شهرداری کابل می گوید که این پل به زودی بازسازی خواهد شد و تا زمان تکمیل ساخت آن از پل دیگری که در نزدیکی پل کمپانی قرار دارد برای رفت و آمد استفاده خواهد شد. این پل ولایت های جنوبی، غربی و مرکزی افغانستان را به پایتخت وصل می کرد.
پل کمپانی در ناحیه پنجم شهر کابل. هزاران موتر در روز از روی این پل عبور مرور میکردن. اما در پی سیلاب های پسین تخریب شده بود و سرانجام شب گذشته فرو ریخت. حالا رانندگان مجبورن از کوچه های خامه عبور مرور کنند. موتورها کلان است، موتورها برآمده نمیتونه. چیز موتورها است پایین و طرف به طرف موتورها خرد میه. او چیزی که موتورها کلان شون مکمل یک ساعت یک نیم ساعت را بند میباشه. او چون جوی امور هم خراب است، جور نیست که دور هم موتورهای کلان صحیح دور خورده بتونه یا صحیح برآمده بتونه. پول کمپانی را یک چند سال پیش جور کرده صحیح کار نکرده. اونمو باز افتاده، مشکلات مردم را ببینید، دمی کوچه موتورها جای نمیشه. یک موتور دو ساعت نمیتونه 10 متر پیش بره. شماری از باشندگان محل و رانندگان از حکومت انتقاد میکنند که به دلیل فساد اداری و نبود نظارت درست از پروژه ها، جاده ها و پل ها به گونه اساسی ساخته نمیشود. د پل پرشنده و پخ کرده سم، اگه او رو چه سیلا و راقه وی و داشه گرد ورشه سم یه چه سره پوخ که خوصایی ده. ده او رو دلت اردو گره. ده خود در رقم سنکاری خواله که اگه خامه کورتو تم چوکو کهی. ضرورت مردم، مشکلات مردم ده پل بخی زیاد هست. با تقاضا و خواهش ما از دولت محترم اینم است که هرچی عاجلتر دست با کار شوند و ایری ترمیم بکنند که مردم از مشکلات مردم حل شود. شهرداری کابل اما میگوید که با وجود تخریب این پل، شهرهای کابل، هرات و دیگر مسیرها بسته نشده است و پل کمپانی هم به زودی بازسازی خواهد شد. خوشبختانه راه قندار و کابل قطع نیست و تمام شهروندای عزیز ما که از بیرو وارد کابل میشه و از کابل به طرف سرک کابل قندار میرن میتونن از پل استفاده بکنن، ولی تلاش ها جریان داره. وزارت محترم فواید عامه تلاش میکنه تا به زودترین فرصت این پل دوباره بسازه. در پی سرازیر شدن سیلاب ها در بیش از 20 ولایت خسارات های جانی و مالی زیادی به شهروندان کشور وارد شده است. بر بنیاد آمار رسمی بیش از 130 تن تا کنون جان باخته و هزاران خانه هم ویران شده است. وزارت دولت در امور رسیدگی به رویدادها میگوید که احتمال بارندگی و سیلاب در ماه آینده نیز وجود دارد. تهدیدهای امنیتی جلو فعالیت مکتب‌های دخترانه را در فرا نگرفته است. در یک هفته گذشته دو مکتب دخترانه در شهر فرا از سوی افراد مسلح ناشناس انفجار داده شد. اما مکتب‌های دیگر دخترانه همچنان به کارشان ادامه دادند. مکتب نسوان نفیست توفیق میرزایی که در ناحیه سوم شهر فرا موقعیت دارد، نمونه از چندین مکتب دخترانه در این ولایت است که با وجود تهدیدهای امنیتی به کارشان ادامه داده و تنها همین مکتب روزانه میزبان دست کم 2000 دانش آموز دختر است. همکارم ابراهیم محمدی این گزارش را از فرا فرستاده است. مکتب نسوان نفیسه توفیق میرزایی در ناحیه سوم شهر فرا با وجود تهدیدهایی که در روزهای پسین در برابر مکتب‌های دخترانه در این ولایت افزایش یافته است، این مکتب هر روز میزبان حضور دست کم 2000 دانش آموز دختر برای فراگیری دانش است. در مکتب تقریبا 2000 شاگرد تحت کوشش آموزش است که در دو تایم ما تدریس میکنه. تقریبا 55 معلم داره که در بخش ابتدایی لیسه و متوسطه آموزش میکنه. این مکتب مجهز با لابراتوار برای کار عملی مضمون ها، پارک تفریحی و ساختمان نسبتا معیاری است. در کنار این که روزانه 2000 دختر در اینجا آموزش و پرورش را فرا می‌گیرند، این مکتب برای بیش از 60 تن نیز زمینه کار را فراهم کرده است. یعنی ما تانسته که گروه خوب کاری در سطح مکتب وجود بره که در نظم و نسق مکتب سعی تلاش زیاد بکنه و در پروسه آموزش، یعنی استادار نهایتاً سعی تلاش کرده که بهتر و خوبتر بتونه تدریس بکنه. در میان امیدهایی که این مکتب برای دانش آموزان و باشندگان فرا ایجاد کرده، بیم آن نیز وجود دارد که این مکتب و مکتب‌های دیگر دخترانه هدف حمله افراد مسلح ناشناس قرار گیرد. چنانچه در یک هفته گذشته دو مکتب دخترانه در شهر فرا از سوی افراد مسلح ناشناس انفجار داده شد.
از نخستین سالگشت و حمله خونین بر یک مرکز توزیع شناسنامه در غرب کابل یاد بود شد. شرکت کنندگان این مراسم تامین امنیت شهروندان کشور را از مسئولیت‌های اصلی حکومت می‌خوانند و انتقاد دارند که حکومت در این زمینه کوتاهی کرده است. در حمله خونین سال پار در دوم سر در غرب کابل نزدیک به 70 تن جان باختند و 120 تن دیگر زخمی شدند. و ادامه خبرها. مرحله دوم کارزار کردت را دزدی نکنید در خیابانهای شهر کابل آغاز شد. گروهی از جوانان با راه اندازی این کارزار در جاده های پایتخت برآمدند تا با کسان همصدایی ایجاد کنند که کمتر به اینترنت دسترسی دارند. برگزار کنندگان این کارزار میگویند که اعتراضشان را در سراسر کشور گسترش خواهند داد. تمیم شهیر گزارش میدهد. از شبکه‌های اجتماعی تا خیابان‌های کابل، هدف جلوگیری از کلاهبرداری شبکه‌های مخابراتی خوانده می‌شود. این بار کارزار در میان کسان صورت می‌گیرد که کمتر به اینترنت و شبکه‌های اجتماعی دسترسی دارند. به هدف آگاهی‌دهی و همصدایی پوسترهای کردتم را دزدی نکنید در موترهای تاکسی و کاسترهای لینی نصب می‌شوند. برگزار کنندگان این کارزار با انتقاد از وزارت مخابرات و اداره تنظیم خدمات مخابراتی تاکید دارند که این دو به تعهدهایشان درباره کاهش قیمت اینترنت و جلوگیری از حیف میل شدن کردیت کارت‌های مردم عمل نکردند. با کسایی هم همصدایی ایجاد کنیم که اینا از اینترنت و رسانه‌های اجتماعی به دور هستند، ولی مشکلشان مشکل مشابه به ما است. از تلفن استفاده میکنن، کردیتشان دزدیده میشه. تا به ولایت هم فعلا انتقال پیدا کرده کمپاین ما، فعلا در ولایت بدخشان هم جریان داره، در قندوز، تخار، در این بخش هم جریان داره. تا زمانی که به نتیجه میرسیم ادامهش میتیم انشاءالله. شمار از پایتخت نشینان نیز به این کارزار میپیوندند. شمار زیاد از باشنده های شهر کابل از شبکه های مخابراتی راضی نیستند و به این باورند که پیشکش ها در تلفن هایشان به گونه خودکار فعال می شود. نه پیام فعال می کنی، نه دیگه پیشت ختم است. بعد از او که مراجعه می کنی، میگه بیادر پیام فعال کردی. در حالی که ما خود ما پیشکش فعال نکردیم و خودش از طرف شرکت فعال شده و کردیت ما را دزدیده. هنوز هم شمار زیاد از باشنده های شهر کابل از بلند بودن بهای اینترنت و پایین بودن کیفیت آن شکایت دارند و به همین دلیل به این کارزار خیابانی یک جا می شوند. شکلات شبکه های مخابراتی زیادترش که هست که انترنتشان زیادتر خیمت است. دونیم ما پیش کارزار اطرا کجاست از شبکه های اجتماعی آغاز شد. هرچند وزارت مخابرات و اداره تنظیم خدمات مخابراتی برای رسیدگی مشکل شبکه های مخابراتی در 20 مورد تعهد کرد، اما این تعهدهایش تا حال عملی نشده است. با تلاش های زیاد وزارت مخابرات حاضر به گفتگو با ما در این باره نشد. ادامه خبرها. امریکا برای فروپاشی سه کشور امریکای لاتین آستین برزده است. مشاور امنیت ملی کاخ سفید میگوید که حکومت های خودکامه کمونیستی در کنار امریکا پذیرفتنی نیست. جان بولتون در برابر صدها کیوبایی تبعید شده به امریکا در ایالات میامی گفته است که زمان نابودی حکومت نیکولاس مادورو در ونزوئلا نیز به شمار افتاده است. بولتون از اعمال تحریم ها و فشارهای گسترده سیاسی و اقتصادی بر نیروهای امنیتی و استخباراتی کیوبا نیز سخن گفته است. روسیه و چین این اقدام امریکا را به شدت محکوم کرده و گفتند که از تمام توان برای پشتیبانی از متحدان خود در کاراکاز و هاوانا استفاده خواهد کرد. جان واکر لند که به جرم همکاری با طالبان به 20 سال زندان محکوم شده بود، پس از 17 سال از زندان آزاد می شود. آقای لند در سال 2001 و به دنبال حمله نظامی امریکا به افغانستان بازداشت شد. او که به طالب امریکایی مشهور است، در 20 سالگی و چند ماه پیش از سرنگونی طالبان از یمن به افغانستان رفته و به گروه طالبان پیوسته بود. او زمانی که شاگرد مکتب بود در امریکا از مسیحیت به اسلام رو آورده و در 17 سالگی به یمن رفت تا زبان
زبان عربی بیاموزد. مقام ها گفتند قرار است واکرلند که اکنون 38 ساله است در ماه آینده میلادی از زندان در اندونزی آمریکا آزاد شود. دلیل این آزادی پیش از وقت رفتار نیکو در زندان خوانده شده است. اما مسئولان دادگاه از او تعهد گرفتند که در این مدت فعالیتش در اینترنت تحت نظارت قرار خواهد داشت و نیز نمیتواند ظرف 3 سال آینده بدون مجوز دادگاه به بیرون از آمریکا سفر کند. والها مهمترین های ورزش با ادریس فاروقی. تیم فوتسال بانوان ستاره های بنین موفق به شکست تیم فوتسال بانوان هدیه شد. در دومین بازی رقابت های تورنمنت فوتسال بانوان شهر کابل، فوتسالیستان ستاره های بنین با حساب 4-0 از سد تیم فوتسال هدیه گذشتند. در دیگر بازی بانوان فوتسالیست اطلس با همین نتیجه 4-0 آینده سازان را در هم کوبیدند. در تورنمنت فوتسال بانوان شهر کابل 180 فوتسالیست دختر از 12 باشگاه برتر پایتخت شرکت کردند که این رقابت‌ها یک ماه ادامه خواهد داشت. سی و چهارمین دیدار رقابت‌های لیگ برتر کرکت هند با پیروزی ممبئی ایندیانز پیگیری شد. نخستین دیدار را در بخش توپزنی کرکت بازان ممبئی ایندیانز آغاز کردند و در 20 اوور بازی با از دست دادن 5 بازیکن 169 دوش را برای دهلی کاپیتالز هدف گذاشتند. در برابر دهلی کاپیتالز در 20 اوور با از دست دادن تمامی بازیکنانش 128 دوش انجام داد و این دیدار را با اختلاف 40 دوش بر ممبئی ایندیانز واگذار کرد. در این دیدار پانده از ممبئی ایندیانز خوش درخشید و بهترین بازیکن این دیدار شناخته شد. در ادامه این رقابت ها امشب دو تیم کرکت کلکتا رایدرز و رویال چلنجر بنگلور به مصاف هم می روند. چلسی و آرسنال راهی مرحله نیمه نهایی لیگ فوتبال اروپا شدند. در مرحله برگشت 1/4 نهایی این رقابت ها چلسی با نتیجه 4-3 اسلاویا پراگ را در هم کوبید و راهی نیمه نهایی شد. آبی های لندنی در دیدار رفت نیز 1-0 اسلاویا را شکست داده بودند. آرسنال که در دیدار رفت ناپولی را 2-0 شکست داده بود، دیشب هم در بازی برگشت 1-0 به پیروزی رسید و در مجموع دو دیدار با حساب 3-0 به مرحله نیمه نهایی صعود کرد. این بود مهمترین های خبر که تقدیم شما شد. از توجه و امیدتان جهان سپاس.